چرا غیر از ما هیچ موجود هوشمند دیگه‌ای رو زمین نیست؟ اونایی که شباهت زیادی به ما داشتن چه بلایی سرشون اومد؟ چی شد که از بین رفتن؟ امروز میخوایم بریم به گذشته‌های خیلی خیلی دور. زمانی که ما تنها نبودیم، موجودات دیگه‌ای شبیه ما روی این سیاره زندگی می‌کردن. تا آخر ویدیو همراه من باشید تا سراغ موضوعات جالبی بریم که کمتر ازشون صحبت شده. اسپانسر این برنامه هم شرکت فیوتک تو جنوب کالیفرنیا است که زمینه فعالیتش ابزارهای دقیق اندازه‌گیری و سنسورهای پیشرفته و رباتیکه. فیوتک تو پروژه‌های بزرگ ناسا مثل شاتل فضایی دیسکاوری و مریخ‌نورد کیوریاسیتی نقش پررنگی داشته. برای اطلاعات بیشتر میتونید به سایتشون سر بزنید یا لینکدین فیوتک رو دنبال کنید که تو بخش توضیحات همین ویدیو گذاشتم. قبل از شروع باید بگم که این موضوعات بر اساس فسیل‌ها و بقیه شواهدیه که پیدا کردیم. پس اگه با باورهای کسی جور در نمیاد، این یه بحث جداست. شواهد نشون میده که احتمالاً یه چیزی حدود 7 میلیون سال پیش اجداد اولیه انسان‌ها از اجداد شامپانزه‌ها جدا شدن. یعنی تا قبل از اون هر دوشون یه موجود بودن، ولی به مرور زمان تقسیم شدن به 2 گونه متفاوت. چند میلیون سال قبلش هم گوریل‌ها و اورانگوتان‌ها از این جد مشترک جدا شده بودن. این شاخه جدیدی که به وجود اومد معروف به هومینین‌ها یا انسان تباران. ویژگیشون این بود که مغز بزرگتری داشتن، روی 2 پا حرکت میکردن و اینکه ابزارهای پیچیده‌ای میساختن. این شاخه هم با گذشت زمان به زیر شاخه های مختلفی تقسیم شد، اما الان همشون منقرض شدن، فقط ما باقی موندیم. بذارید اول یه نگاه کوتاهی بندازیم به چند تا از اعضای این خانواده. خب همونطور که گفتم، هومینین ها اولین بار حدود 7 میلیون سال پیش تو آفریقا ظاهر شدن. با اینکه رو 2 پا راه می رفتن، اما همچنان توانایی زیادی برای بالا رفتن از درخت‌ها داشتن. با گذشت زمان انگشتای پاشون دچار تغییراتی شد که برای راه رفتن مناسب‌تر بود. کم کم گونه‌های متفاوتی از انسان تباران ایجاد شدن و تو مناطق مختلف آفریقا پخش شدن که تو بعضی از نقاط هم بیشتر از یک گونه وجود داشت. توانایی ساخت ابزار باعث میشد بتونن تو شرایط محیطی سخت دوام بیارن. یکی از قدیمی‌ترین ابزارهای سنگی که پیدا کردیم مربوط به گونه‌ای به نام هومو هابیلیس بوده که بیشتر از 2 میلیون سال پیش زندگی می‌کرده. هومو یک کلمه لاتین به معنی انسان. هومو هابیلیس یعنی انسان ماهر. تقریباً 2 میلیون سال پیش هومو ارکتوس شاید اولین انسان تباری بوده که از قاره آفریقا مهاجرت میکنه و تو آسیا و اروپا پراکنده میشه. هومو ارکتوس به معنی انسان راست قامت نسبت به اجدادش مغز بزرگتری داشت که تقریباً 2/3 مغز ما بود. یکی دیگه از اعضای انسان تباران هومو آنتسسور یا انسان پیشگام بود. دلیل اینکه اسمشو گذاشتن پیشگام اینه که بر اساس فسیل‌ها احتمالاً اولین انسان تباری بوده که بعد از مهاجرت از آفریقا حدود 1,200,000 سال پیش وارد غرب اروپا شده. مورد بعدی هومو هایدلبرگنسیس یا انسان هایدلبرگی بود. اسمش به خاطر اینه که فسیل‌هاش اطراف شهر هایدلبرگ آلمان کشف شد. حدود 700,000 سال پیش توی محدوده بزرگی از آفریقا و اروپا و آسیا زندگی می‌کرده. انسان هایدلبرگی به نظر میاد اولین انسان تباری بوده که با چوب و سنگ برای خودش سرپناه می‌ساخته و تونسته تو مناطق سردتر زندگی کنه. بعدی که فکر میکنم اسمشو بیشتر شنیدید نئاندرتال ها بودن یا هومو نئاندرتالنسیس که اسمشو از یه منطقه اطراف دوسلدورف آلمان گرفته. نزدیکترین انسان تبار به ما همین نئاندرتاله. تقریباً از 140,000 سال قبل رو زمین حضور داشته تا حدود 30-40,000 سال پیش. محدوده زندگیشون اروپا بوده با یه بخشایی از خاورمیانه و آسیا. یه بدن پهن و عضلانی داشتن که کمک میکرد تو شرایط سخت و آب و هوای سرد زنده بمونن. شکارچی‌های ماهری بودن که هر چیزی رو از خرگوش گرفته تا ماموت شکار میکردن و میخوردن. قبلا فکر میکردیم نئاندرتال‌ها یه سری غارنشین‌های اولیه بودن، اما تحقیقات بیشتر نشون داد که اونقدر هم موجودات سطح پایینی نبودن.
میتونستن برای خودشون لباس درست کنن، از داروهای گیاهی استفاده کنن، ابزارهای سنگی پیچیده‌ای بسازن، حتی با چیزایی مثل صدف و استخون برای خودشون زیورآلات درست میکردن. حجم مغزشون تقریباً اندازه مغز ما بود و به احتمال زیاد توانایی صحبت کردن هم داشتن. بعضیا هم نظرشون اینه که باورهای مذهبی اولیه بینشون وجود داشته. غیر از اینا یه گروه دیگه هم بودن به نام انسانهای دنیسووایی که اسمشون رو از غار دنیسووا تو سیبری گرفتن. اینا هم تقریباً بین 300,000 تا 50,000 سال پیش تو اروپا و قسمت‌های زیادی از جنوب و شرق آسیا زندگی می‌کردن. شباهت‌های زیادی با نئاندرتال‌ها داشتن و اینکه محیط زندگیشون بعضی وقتا هم با نئاندرتال‌ها هم با ما مشترک بوده. اما بعد از همه اینا میرسیم به خودمون، یعنی انسان خردمند یا هومو ساپینس. به نظر میاد منشأ ما هم از آفریقا بوده، ولی دقیقاً نمیدونیم کی مهاجرت کردیم. احتمالاً یه چیزی بین 60,000 تا 200,000 سال پیش بوده. دلیلش هم شاید تغییرات اقلیمی و خشکسالی تو آفریقا بوده. خب این یه معرفی خیلی کوتاه و کلی بود از چند تا از شناخته شده ترین اعضای خانواده انسان تباران. موارد خیلی بیشتری وجود داره و دائما کشفیات جدیدی اتفاق میفته. حالا سوالی که برای ما مهمه اینه که چرا از این خانواده بزرگ فقط ما باقی موندیم؟ دلایل احتمالی که باعث شده تمام انسان تباران غیر از ما منقرض بشن به 3 دسته تقسیم میکنم. البته اینجوری نیست که دلیل هر انقراضی فقط یه چیز باشه. خیلی وقتا مجموعه‌ای از عوامل دست به دست هم میدن تا یه گونه از بین بره. دلیل اول که خیلی هم جالبه خود ما هستیم. یعنی انسان خردمند خواسته یا ناخواسته تو انقراض بقیه انسان تباران نقش داشته. انسان تبارانی که زودتر از ما از آفریقا مهاجرت کرده بودن و تو اروپا و آسیا پراکنده شده بودن. مثلا در مورد نئاندرتال ها به نظر میاد یه چیزی بین 2000 تا 5000 سال تو اروپا کنار هم بودیم که مدت کمی نیست. همین طولانی بودنش نشون میده که خیلی هم از ما ضعیفتر یا کم‌هوش‌تر نبودن، وگرنه نمیتونستن چند هزار سال در برابر ما مقاومت کنن. واقعیت اینه که ما زیاد موجودات صلح طلبی نبودیم، هنوزم نیستیم. ما حتی به خودمونم رحم نمی کنیم، چه برسه به موجودات دیگه. هزاران سال بوده که هم نوع خودمونو به بردگی گرفتیم یا فقط به خاطر اینکه مثل ما فکر نمی کرده کشتیم. از بین تمام موجوداتی که اومدن و رفتن هیچ کدومو پیدا نمی کنید که با این شدت نسبت به بقیه موجودات خشونت به خرج بده. برای همینه که من فکر میکنم دلیل ترس ما از هوش مصنوعی اینه که فکر میکنیم اگه به ما مسلط بشه همون رفتاری رو با ما میکنه که ما با بقیه موجودات داشتیم. اولین چیزی که به ذهنمون میاد بردگی و کشتاره، در حالی که ممکنه راه حل‌های خیلی بهتری داشته باشه. یه موضوع جالبی در مورد میمون‌های بونوبو وجود داره که به نظرم میتونه سرنخ‌های خوبی به ما بده. شامپانزه‌های معمولی و بونوبوها هر دوشون جزو خانواده شامپانزه‌ها هستن. با 99.6% شباهت ژنتیکی، ظاهرشون خیلی شبیه همه اما رفتارشون کاملا متفاوته. شامپانزه‌های معمولی میتونن به شدت خشن باشن. میتونن هم نوع خودشون رو بکشن، تجاوز کنن، میمونای دیگر رو به صورت گروهی شکار کنن. ولی برعکس اینا، بونوبوها خیلی زندگی صلح‌آمیزی دارن. به جای اینکه با هم بجنگن، مشکلاتشون رو با بغل کردن و بوسیدن حل میکنن. اما چی باعث شده که این پسرعموها رفتارشون اینقدر متفاوت باشه؟ شامپانزه‌ها و بونوبوها حدود 1 تا 2 میلیون سال پیش در واقع یک گونه بودن که تو قسمت‌های شمالی رودخونه کنگو زندگی می‌کردن. عمیق‌ترین رودخونه جهان. قسمت‌های شمالیش دچار خشکسالی و کمبود غذا بوده، در حالی که قسمت‌های جنوبی اوضاع بهتری داشته. شواهد نشون میده که توی بازه زمانی کوتاه آب این رودخونه مقدار زیادی پایین رفته. برای همین بعضی از این اجداد اولیه تونستن ازش رد بشن و برن به قسمت‌های جنوبی. زمانی که آب رودخونه دوباره بالا میاد،
این دوتا دسته کاملا از همدیگه جدا میشن. اونایی که تو مناطق شمالی باقی موندن شرایط سختی داشتن. از یه طرف منابع غذایی کم شده بود و مجبور بودن سر غذا با همدیگه بجنگن. از یه طرف هم با دشمنای قدرتمندی مثل گوریل‌ها درگیر بودن. این وضعیت سخت باعث شد اونایی که ضعیف‌تر بودن از بین برن، ولی اونایی که خشن‌تر و قوی‌تر بودن باقی بمونن. نسلشون ادامه پیدا کنه. نتیجهش این شد که بعد از گذشت هزاران سال محیط زندگیشون تبدیلشون کرد به یه گونه خشن و جنگجو، یعنی همین شامپانزه های فعلی. اما اونایی که از رودخونه رد شده بودن چه بلایی سرشون اومد؟ اونجا هم منابع غذایی زیاد بود، هم دشمنای کمتری داشتن. پس برای زنده موندن نیازی به جنگ و خشونت نبود. به مرور زمان تبدیل به گونه متفاوتی شدن که به صورت جالبی مشکلاتش رو به جای جنگیدن با بوس و بغل و یه سری کارهای دیگه حل می‌کرد و اینکه به جای نرها ماده ها رئیس شدن. پس شاید این ذات خشن ما هم نتیجه محیط سختی بوده که توش تکامل پیدا کردیم. زمانی که ما تو مسیرهای حرکتمون با انسان تبارای دیگه برخورد کردیم، چند تا اتفاق افتاد. یکیش این بود که سر منابع غذایی و قلمرو باهاشون جنگیدیم. یه جنگ فرسایشی طولانی که بعضی وقتا شکست می‌خوردیم، بعضی وقتا هم برنده می‌شدیم. تو بعضی از مناطق از فسیل‌ها اینطور نتیجه گیری میشه که اون منطقه چند بار بین انسان تبارای مختلف جابجا شده. اتفاق دوم این بود که با همدیگه ترکیب شدیم. آزمایشان نشون میده بین 1 تا 4% از دی ان ای نئاندرتال ها الان تو دی ان ای مردم اروپا و آسیا وجود داره. بعضی از تحقیقات هم ادعا کردن که رد پایی از دی ان ای دنیسوواها بین مردم آسیای شرقی هست. مثلا بعضی نظرشون اینه که مردم تبت ژن‌هایی از دنیسوواها دارن، برای همین میتونن تو ارتفاعات بالا زندگی کنن. یا اثراتی از دی ان ای هومو ارکتوس تو دی ان ای مردم آسیاست. پس شاید بشه گفت انسان تباران دیگه کاملا نابود نشدن، فقط یه بخشیشون حل شده توی یه گونه دیگه، یعنی ما. البته نکته‌ای که پیش میاد اینه که وقتی 2 تا گونه متفاوت بچه دار میشن، اون بچه توانایی تولید مثل نداره. پس اگه انسان تباران هم تونستن ترکیب بشن و نسل موجودات ترکیبی هم ادامه داشته باشه، دیگه نمیشه گفت گونه‌های متفاوتی بودن. این سوالیه که هنوز جواب قطعی براش پیدا نکردیم. سومین اتفاقی که ما برای انسان تباران رقم زدیم احتمالاً بیماری ها بوده. انگل ها و مریضی هایی که خودمون در برابرشون مقاوم شده بودیم، ولی برای بدن اونا ناشناخته بود و حسابی درگیرشون کرد. تو همین مهاجرت های جدید هم بارها این اتفاق افتاده. مثلا اروپایی ها و آسیایی هایی که وارد آمریکا شدن بیماری هایی بردن که برای خودشون بی خطر بود، اما بدن سرخپوستا در برابرش هیچ مقاومتی نداشت. پس دلیل اول انقراضشون ما بودیم. دلیل دومش تغییرات محیط زندگیه. تو بحث فرگشت یا تکامل راجع به این موضوع صحبت کردم. هر گونه‌ای که بهتر بتونه با تغییرات محیطش سازگار بشه، شانس بیشتری داره که نسلش ادامه پیدا کنه. این قانون برای انسان تباران هم وجود داشت. اونایی که تونسته بودن از یه محیط بد مهاجرت کنن یا برای خودشون لباس و سرپناه بسازن، شانس بیشتری برای زنده موندن داشتن. در مورد هومو ارکتوس و نئاندرتال و انسان هایدلبرگی به نظر میاد تغییرات اقلیمی نقش مهمی داشته تو انقراضشون. سرد شدن محیط باعث شده منابع غذاییشون کمیاب بشه که نتیجهش میشه افزایش درگیری و خشونت. این دقیقاً یه هشدار جدی برای خود ماست، چون خطر تغییرات اقلیمی برای ما هم به شدت جدیه. دلیل سوم مشکلات داخلیه. شرایط محیطی سخت بعضی از انسان تباران رو تو گروه‌های کوچیک منزوی می‌کرد. این سبک زندگی یه ایرادش این بود که سرعت پیشرفتشون پایین میومد.
مثلا نئاندرتال ها با اینکه ابزارهای پیچیده‌ای داشتن، اما جوامع کوچیکشون باعث میشد نسبت به انسان خردمند پیشرفت کمتری داشته باشن. دردسر بزرگتری که ایجاد میکرد مشکل همخونی بود. تنوع ژنتیکی توی این جمعیت‌ها پایین میومد، چون افرادی با نسبت‌های نزدیک با همدیگه جفت میشدن. این باعث میشد در برابر مشکلاتی مثل بیماری‌ها یا تغییرات آب و هوایی آسیب پذیرتر بشن. غیر از اینا ویژگی‌های جسمیشون هم تو انقراضشون نقش داشته. تفاوتایی که تو جمجمه و مغز نئاندرتال‌ها بوده احتمالاً باعث شده قدرت خلاقیت یا محاسبه یا رفتارهای اجتماعیشون نسبت به ما ضعیف‌تر باشه. این تفاوت‌ها جزئی بوده، اما برای انتخاب طبیعی همین جزئیات کوچیک خیلی مهمه. مثلا ما نسبت به نئاندرتال‌ها دویدنمون بهتر بود که این قدرت بیشتری به ما میداد برای شکار یا فرار از شکارچی. در مورد انقراض نئاندرتال‌ها یه ایده دیگه‌ای که مطرح شده بحث تقسیم کاره. به نظر میاد نئاندرتال‌های نر و ماده هر دوشون شکار می‌کردن، در حالی که بین انسان‌های خردمند خیلی وقتا تقسیم کار وجود داشته که باعث می‌شده به دست آوردن غذا یا پرورش بچه‌ها کارآمدتر باشه. پس دیدیم که یه شاخه‌ای از موجودات به نام انسان تباران ظاهر شدن که از بقیه باهوش‌تر بودن. بعدش هم دلایل انقراضشون رو بررسی کردیم. اما اینجا یه سوال دیگه هم پیش میاد. چرا غیر از انسان تباران موجودات دیگه‌ای نتونستن به این حد از هوشمندی برسن؟ چرا با گذشت میلیون‌ها سال شیر یا اسب یا فیل به اندازه ما هوشمند نشد؟ قبل از اینکه جواب بدم یه سوال دیگه میپرسم. چرا زرافه‌ها تنها موجوداتی هستند که یه همچین گردن بلندی دارن؟ مثال زرافه‌ها تو بحث فرگشت یکی از اون مثالای قدیمیه که هممون میدونیم. معروفه که وقتی اجداد زرافه‌ها با کمبود غذا مواجه شدن، اونایی که بر اثر جهش‌های ژنتیکی تصادفی گردنشون یه کوچولو بلندتر از بقیه بود، راحت‌تر میتونستن از برگ‌هایی که رو شاخه‌های بالایی درخت‌ها بود تغذیه کنن. برای همین احتمال زنده موندنشون بیشتر میشد و این ویژگی خودشون رو انتقال میدادن به نسل‌های بعدی. خب میمون‌ها چرا گردنشون دراز نشد؟ چون مشکل رو به یه روش دیگه‌ای حل کردن. از درخت بالا رفتن. در مورد هوشمندی هم احتمالاً همین اتفاق افتاده. از بین اجداد ما اونایی که توانایی ذهنی و جسمیشون بیشتر بود یا بهتر میتونستن با بقیه ارتباط برقرار کنن، شانس بیشتری برای زنده موندن داشتن. اصلا ما موجودات زنده محصول محیط خودمونیم. جمعیت شیرها به مرور زمان نمیره به اون سمتی که هوش و حافظه خیلی زیادی داشته باشن، مگه اینکه در طول میلیون‌ها سال اتفاقاتی تو اون محیط بیفته که شیرهایی که هوش بالاتری دارن شانس بیشتری برای بقا داشته باشن. بنابراین دلیل اینکه بقیه موجودات در حد ما هوشمند نیستن اینه که احتیاجی بهش نداشتن. خب ما چه نیازی به هوشمند شدن داشتیم؟ هنوز به طور قطعی نمیدونیم، ولی دلایل مختلفی براش ارائه شده. یکیش اینه که احتمالاً داشتن مغزهای بزرگتر به ما اجازه داده بچه‌های بیشتری رو زنده نگه داریم. یه دلیل دیگه‌اش میتونه روابط اجتماعی پیچیده باشه. ما برای پیدا کردن غذا یا محافظت از بچه‌هامون به همدیگه کمک کردیم. یه چیز دیگه که به پیشرفت ما سرعت داد این بود که تونستیم آتیش رو مهار کنیم و ازش استفاده کنیم. اینجوری تونستیم غذاهایی مثل گوشت یا دونه‌ها و میوه‌های سفت و سخت که هضمشون زمان و انرژی زیادی میبره قبل از خوردن روی آتیش بپزیم. برای همین فک و دندونامون کم کم کوچیک‌تر شد، چون خوردن غذای پخته خیلی ساده‌تر بود. یه خوبی دیگه‌اش این بود که غذای پخته انرژی بیشتری به بدن ما میرسوند. در نتیجه مغز ما به عنوان پرمصرف‌ترین عضو بدن بزرگتر شد، چون انرژی بیشتری در اختیارش قرار گرفت. بزرگتر شدن مغز باعث شد باهوشتر بشیم، ولی مشکلاتی هم ایجاد کرد. یه ایرادش این بود که وجود یه سر بزرگ فرایند زایمان رو سخت‌تر می‌کرد. پس نوزاد ما به مرور زمان زودتر و زودتر به دنیا اومد تا سر کوچیکتری داشته باشه و تولدش ساده‌تر انجام بشه.
هرچند این زود به دنیا اومدن بهاش این بود که تا چندین ماه بعد از تولدش کاملا آسیب پذیر باشه. یه مسئله دیگه هم اینه که هوشمندی اینطور نیست که یه موجودی کاملا کودن باشه، اون یکی کاملا هوشمند. انسان از شامپانزه باهوش‌تره، شامپانزه از سگ، سگ از موش، موش از ماهی. پس شاید درست نباشه که موجودات زنده رو به دو دسته هوشمند و غیر هوشمند تقسیم کنیم. هر کدومشون در حد خودشون یه توانایی‌هایی دارن. به عنوان آخرین مطلب میخوام بگم که هوشمندی همیشه هم رو به بهتر شدن نمیره. نمونه بارزش کوالا. تحقیقات نشون داده حدود 30 میلیون سال پیش که آب و هوای استرالیا خشک‌تر شد، کوالاهای اولیه مجبور به خوردن برگ‌های اوکالیپتوس شدن. یه غذای فوق‌العاده بی‌کیفیت و کم ارزش که هضمش هم مدت خیلی زیادی طول می‌کشید. از یه طرف انرژی خیلی کمی به بدنش میرسید که باعث میشد مغزش غذای زیادی دریافت نکنه. از یه طرف هم دائما روی درخت خواب بود و شکارچی جدی هم نداشت. برای همین کم کم توانایی‌های ذهنیشو از دست داد. الان کوالا بین پستانداران کوچکترین مغز رو نسبت به اندازه بدن داره. یه چیزی حدود 20 گرم. چون با محدودیت شدید انرژی روبرو بوده و مغز کوچکتر و ساده‌تر انرژی خیلی کمتری نیاز داشته. با این تغییر تونسته تو اون محیط زنده بمونه. داروین توی کتاب معروفش به نام تبار انسان به این نکته اشاره میکنه که تقریباً تمام چیزای عجیبی که انسان خردمند داره مثل احساسات، ابزار، زبان، جامعه، اینا به شکل‌های ابتدایی تر تو خیلی از موجودات دیگه هم هست. ما با اینا فرق داریم، اما تفاوتمون از اون چیزی که خودمون فکر می‌کنیم خیلی کمتره. به هر حال این هوشمندی هم همش فایده نبوده. خیلی از رنج‌های ما به خاطر این بوده که بیشتر فهمیدیم. شاید به قول بعضیا هوشمندی بیشتر از این که یه نعمت باشه، یه نفرینه.